سلام، روز و روزگار خوش، به خبرباز خوش اومدید. سلام، منم خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. انشالله که بحث خوبی داشته باشیم. خب رسول، بدون هیچ حرف و حدیثی دربی 106. آره، بازی پرسپولیس استقلال جمعه برگزار میشه و من فکر کردم که شاید بهانه خوبی باشه برای اینکه بپردازیم به این دوتا تیم. همیشه راجع به مسائل فنیشون صحبت شده، حاشیه هاشون و اینا. فکر میکنم که جاش خالیه یا من کمتر دیدم که بهش بپردازیم، به این که چقدر این دوتا تیم قشنگن، خوبن، چقدر زیبان، عزیزن، چه سرمایه‌های اجتماعی گرانقدری هم. من فکر میکنم انقدر انتقاد میشه بعضی موقع، انقدر درگیر روزمرگی و آقا این چرا رفت، اون چرا این کارو کرده، این چرا فساد تا اونم درسته، کاری با اونا ندارم، ولی گاهی انقدر درگیر این روزمرگی ها میشیم که قشنگی پرسپولیس استقلال یادمون میره. دو تا تیم، حالا عددها متفاوته، من هیچ وقت راجع به عدد صحبت نکردم، 10 میلیون، 15 میلیون، 30 میلیون، هر چقدر جمعاً میلیون ها تن از هوادارا، میلیون ها تن از مردم کشورمون هوادار این تیم‌ها هستن. این تیم‌ها رو عاشقانه دوست دارم. این واقعاً سرمایه بزرگیه. من پرسپولیس استقلال همیشه به چشم بزرگترین اجتماعات غیر مذهبی، غیر قومی و غیر سیاسی دیدم. ما خیلی پدیده ما خیلی پدیده این شکلی کم داریم. یعنی این وحدتی که، یعنی سرخابی ها عامل وحدتی هستن که نه به خاک و جغرافیا و لهجه و زبان و قومیت و اینا مربوط میشه، نه محدود میکنه آدم ها رو به بینش مذهبیشون و نمیدونم به کی اعتقاد داری به کی اعتقاد نداری، نه به طبقه اجتماعیشون، نه به وضعیت اقتصادیشون. نه، شما یه سری آدم متکثر متنوع داری در سراسر کشور که همه اینا حول بخش زیاد از اینا حول یکی از این دو تیم جمعن. به تصورشو بکن، در یک لحظه ممکنه یه آدم خیلی حزب اللهی، خیلی معتقد، سفت و سخت مذهبی به تلویزیون نگاه کنه، بازی این دو تیم رو ببینه، یه آرزو داشته باشه که در آن واحد یه آدم سکولار، یه آدم کاملا متفاوتم تو همون لحظه به تلویزیون نگاه کنه، دقیقاً همون آرزو رو داشته باشه. یه آدم فقیر با یه آدم غنی، سوپر مایه‌دار، یا چه میدونم یه آدمی که مواضع سیاسیش کاملا رادیکاله، مثلا ممکنه هیچ سمپاتی با حاکمیت نداشته باشه، با یه آدمی که از درون حاکمیت اصلا ممکنه. این اجتماع عجیب غریبیه. من فکر می‌کنم بعضی موقع ما یادمون میره چه سرمایه‌های قشنگی داریم. شما تو استادیوم وقتی میری، پرسپولیسی استقلالی، وقتی تیمت گل میزنه، این فقط تو فوتباله، وقتی تیمت گل میزنه، گل حساسی میزنه، ناگهان میپری تو بغل یه آدم دیگه که اصلا نمیشناسش کیه، 7 پشت باد غریبه است، اولین بار تو زندگیت میبینی، شاید آخرین بارم باشه، اصلا نمیدونی کیه، جایگاه اجتماعیش چیه، چقدر پول تو جیبشه، به چیا اعتقاد داره نداره، تو اصلا هیچ کدوم اینا برات مهم نیست. اونجا میخوای عزیزترین و خوشگلترین لحظه اون روز تو با اون تقسیم کنی. اما اینو داریم. ما 20 میلیون 40 میلیون آدم داریم که عاشق این دوتا تیمن و اگه مسئولان مملکت عرضه داشتن یا اراده داشتن و شاید هم هر دو رو با هم، این دوتا تیم خیلی پر و بال بیشتری میگرفتن. من خیلی خیلی ممنونم، به سهم خودم قدردانم از بنیانگذارای این دوتا تیم، حالا آقای خسروانی، آقای عبده، که میبینم بعضا تو این موجای نفرت پراکنی به اینا حتی میشه. من نمیگم این آدمای پرفکت بی خطایی بودن، و نداریم اصلا آدم بی خطا، ولی اون چه که به یادگار گذاشتن و تبدیل به میراث اجتماعی و ملی ما شد، بسیار بسیار زیباست. هر جای دیگه دنیا من فکر می‌کنم این میراثو داشتن خیلی بیش از این حرفا قدرش رو می‌دونستن. استادیوم براش می‌ساختن، موزه براش راه مینداختن، رستوران‌های زنجیره‌ای، منابع درآمدزایی تبلیغ می‌کردن، پوز این تیم‌ها رو میدادن، نه اینجوری سرکوب کنن، تحقیر کنن، حیات خلوت سیاسی‌های بی‌کفایتی بکنن، آدمای خودشون بیان اونجا رو بگیرن نابود بکنن. و ما بسیار مردم خوبی داریم. یکی از تجلیگاهاش همین در واقع دربی تهرانه. ببین 50 خورده سال این دو تیم دارن ما هم رقابت میکنن، خون از دماغ هیچ کی نیومده پایین. خیلی کم داریم تو دنیا اینو. من فکر میکنم یه کسایی تو این کشور بنا به منافع خودشون، اراده خودشون، همیشه تو سر مردم زدن، همه چی رو گفتن مردم مقصرن،
آب نیست تو مقصری، برق نیست تو مقصر، تو داری بد مصرف میکنی، تو داری اسراف میکنی، تو فلانی، تو بیساری. آره مردم هم مثل همه جای دنیا ایرادایی دارن ولی حسناشون خیلی کمتر به چشم اومده. مردم متمدنن، هم دیگه رو دوست دارن. یه کسایی مردم ما رو از هم میترسونن، یه کسایی نفع میبرن از اینکه مردم ما همیشه با هم مشکل داشته باشن، با هم غریبه باشن، با هم بدگمان باشن. 50 سال 60 سال داره پرسپولیس استقلال با هم بازی میکنه. مهر 62 120,000 نفر رفت این بازی رو از نزدیک دید. از رودکل تا دم زمین آدم نشسته بود. استقلال اون بازی رو برد به گل پروین آزمون، یعنی برنده هم داشت. خون از دماغ یک نفر نیامد. این تمدن نیست. من از صمیم قلب هر دو تیم رو دوست دارم، مامان قطبی سنتی و اصیل و ریشه دار این کشور. و افسوس میخورم که مثل خیلی از سرمایه اجتماعیمون قدر اینم نمیدونن، سال به سال کوچیک‌تر شدن، رو به زوال رفته. من فکر میکنم بهترین اسمی که میتونم انتخاب کنم برای پرسپولیس و استقلال جان سخته. یعنی در برابر این همه ناملایماتی که مسئولین ورزش این مملکت نسبت به این دوتا تیم داشتن، اینا تونستن دووم بیارن. خیلی سخته. شما اگر چه میدونم دورتموند باشی، تو شهر دورتموند خیلی کار سختی نداری برای اینکه بقا داشته باشی، برای اینکه همچنان محبوب باشی. همه چیز در اتحاد اینه که شما پیشرفت کنی. بایر مونیخ باشی، تو هر کشوری، چه میدونم میلان باشی، در هر کشوری همه چیز در اون شهر در اتحاد این به سر میبره که تو پیشرفت کنی. دو تا سرمایه ملی داریم که از قضا برخلاف خیلی از تیم‌های دنیا، تیم‌های مطرح دنیا، فقط در اون شهر، در شهر زادگاهشون محبوب نیستن، در تمام کشور محبوبن. یعنی یک حلقه اتحاد ملی هستن. عرب و فارس و ترک و همه دوستش دارن، چه پرسپولیسی چه استقلالی، منظورم هر دوی این تیم هاست. و همه چیز توسط این مسئولین در اتحاد نابودی این دو تیمه، در اتحاد اینه که ریشه این دو تیم رو بزنن. اما این دو تیم انقدر ریشه در دل مردم دارن که همچنان سعی میکنن اون زخم ها رو بپوشونن، همچنان سعی میکنن با جان سختی تمام دووم بیارن. هرچند که تو ورزشگاهشون رو بگیری، هرچند تو نذاری 100,000 نفر جمع شن، هرچند تو بگی برای اولین بار بزرگترین دربی آسیا، فخر آسیا، برای بازیاش یادت هست AFC تأکید داشت یکی از این دو تیم یه جوری صعود کنه، یه جوری میچید که آقا قهرمان جام حذفی بیاد، حالا قهرمان لیگ برتر نیامد، تیم دومش بیاد، یکی از این دو تیم باشن که افتخار کنه آسیا، بازیاش پربیننده است، تو ورزشگاهی برگزار میشه که 100,000 نفر میرن. بیای اون ورزشگاه رو بگیری، بیای این 100,000 نفر رو بگیری و اون بخشش که توسط مردم اداره میشه همچنان با همون شور و حال زنده است، ولی همچنان مسئولین ما خودشون رو زدن به نفهمی یا اینکه واقعا نمیفهمن. دوست ندارن که این اتفاق بیفته. اینا رو به چشم فرصت نمیبینن، به چشم تهدید میبینن و خیلی براشون متاسفم. وقتی از جایگاه خودشون نگرانن فرصت رو تهدید میبینن. به اسم این دوتا باشگاه تعرض شد، تمام املاکشون مصادره شد، تا جایی که میتونسته اینا رو کوچیک کردن. آدمایی رو گذاشتن بالا سر این دو تیم که هر رازبر تشخیص نمیدادن، فقط خودی بودن و معلومه در جهت منافع خودشون کار میکردن. گاهی مثلا الان سندار یه شی خرج شده برای این باشگاه مثلا ظاهرا آقا ما انقدر دادیم بازیکن آورد، ولی اونم مدیریت با کفایت نبوده و یعنی از این پول میشد خیلی استفاده‌های بهینه‌تر کرد. و اینم بهت بگم این نکته درستی که تو میگی اینا تو سراسر کشور هوادار دارن واقعا خطر نیست. خیلی قشنگه که چه میدونم مثلا تراکتورم باشه، سپاهانم باشه، خیبرم باشه، همه تیم‌های خودشون، برق شیراز اون تیمی که اولین باشگاه بزرگ ایرانی بود که منحل شد متاسفانه، همه اینا باشن، ولی شما آدما رو بر اساس اینکه چه شهری هستن نمیتونی تقسیم کنی. آقا قلبش میتپه برای این دوتا تیم، اینا هم باشن کارشونو بکنن. هر کس تو این سالا پرسپولیس استقلال لگد زد، ارج و قرب گرفت، منزلت گرفت، تو سیستم رفت بالا. آقا اولین کسی که گفت تهرانی غیر تهرانی، این دوگانه منحوس زشت تفرقه انگیز، محمد ساکت بود، مدیر عامل سپاهان. اوایل دهه 80 که بودجه صنعتی رفت سرازیر شد به سمت سپاهان، اینا شروع کردن در مقابل پرسپولیس و استقلال به قطب تراشی. این داستان مطمئن. آقای ساکت مدام میومد فوتبال تهرانی، فوتبال شهرستانی، آن دوگانه های مذموم چریک ناپسند.
و آقای ساکت ارج و قرب گرفت، مقام گرفت، تا سالیان سال تو فدراسیون فوتبال دبیر کل شد، با اینکه سواد کافی نداشت، تخصص کافی نداشت، موند و اون فاجعه ویلموتس و با تاج رقم داد و خیلی فجایع دیگه. همین الان شما داری میبینی آقای محمدرضا زنوزی پاداش این لگد زدن رو داره میگیره. حالا این که دیگه اصلا جلوتر هم رفته، پان فارس ترک، اینجوری خطکشی‌های اسفبار. چجوری شما میتونین یه ملت تن واحد اینجوری از هم سوا کنین؟ پرسپولیس و استقلال، بارها اینو من گفتم، سند تاریخیه. لیگ دوم زمین نداشتم، ورزشگاه آزادی در دست تعمیر بود، رفتن و تبریز بازی کردن، 50,000 تا آدم اومد در صلح و صفا، رفت فوتبال نگاه کرد، تیم خودش رو تشویق کرد، بازی هم یکی شد اومد بیرون. پرسپولیس هر وقت میرفت تبریز تو باغ شمال بازی میکرد، هست گل علی کریمی نصف تیم حریف رو دریبل میکنه میزنه تو گل. پرسپولیس سر جای خودشون، تراکتوری سر جای خودشون، در کمال آسایش و آرامش به عنوان هموطنان با پرستیژ نجیب ترتمیز نشستن شادی کردن، اونم نشستن تماشا کردن، تماشا رفیق کارش. ولی وقتی کسی لگد میزنه به این تیم‌ها، وقتی کسی به سرمایه اجتماعی ما آسیب میزنه، تحقیرشون میکنه، به عمد به اعتقاد من در مسیر تفرقه اندازی و اختلاف افکنی و نفرت پراکنی حرکت میکنه، انگار اینا ارج و قربم میگیره. آقای زنوزی با پولای بالاورده داره اونجا خدایی میکنه. من از این بابت خیلی متاسفم. هر جای دیگه دنیای سرمایه ها رو داشت قدر میدونست. الان عربستان برای الهلال چیکار میکنه؟ بهش میگن زعیم، رئیس آسیا، حال میکنن باش. حتی جایی که بتونن بهش مهل میدن، چون اونو به چشم سرمایه و موجودی خودشون میبینن، یه بخشی از پرنسیپ خود، یه بخشی از دکور و ویترین و پرستیژ خودشون دارن میبینن. 3 ماه براش استادیوم میسازن. خیلی بی غیرتید که اجازه میدیده و این دو تا تیم که یه زمانی 8000 نفر میومده سر تمرینشون، امروز دربیشون تو حضور 8000 نفر برگزار شد. اینا دشمن نیستن، پارای تن این مملکتن. من هیچ وقت یادم نمیره اون هوادار پرسپولیسی که نابینا بود، هموطن بلوچمون بود، تا سالهای سال میومد استادیوم آزادی صدای پرسپولیس رو بشنوه، بوی پرسپولیس رو بشنوه. فقط این عشق تو چجوری میتونی به وجود بیاری؟ در رهگذر زمان این تعلق خاطر شکل گرفته و تو فقط نابودش کردی، فقط تغییرش کردی، فقط بهش آسیب زدی. این باعث تأسف. از اواخر دهه 70 و اوایل دهه 80 یه مطلبی اوج گرفت بین مدیران غیر فوتبالی حاضر در فوتبال که آقا فوتبال ما باید از 2 قطبی در بیاریم. حاصل زحمات آقایون این شد که پاس رو بدیم به همدان. اصلا چه معنی داره پایتخت انقدر فوتبال داشته باشه؟ پاس رو بدیم به همدان، نابودش کنیم، یه تیم باریشه رو نابود کنیم. و خیلی اتفاقات این چنینی افتاد. سبای تهران که رفت قم و اتفاق مشابه واسش افتاد و خیلی تیم‌ها این وسط نابود شدن. شما 2 تا تیم دارین که میتونن در یک لحظه با همه امکاناتی که ازشون گرفتید، روی سخن من با مسئولین ورزش این مملکت، با همه امکاناتی که ازشون گرفتید شما هیچی به این تیم‌ها ندادید. هر چه که دارن از این ور اون ور میرسه. من نمیخوام بحثو به حاشیه ببرم. با همه اون امکاناتی که از این تیم‌ها گرفتین، 2 تا تیم دارین که در یک لحظه میتونن بخشی از این مملکت رو با غریو شادی همراه کنن. آقایون مسئولین، با همه این امکانات و معادنی که داشتین چند بار گلی زدید که نمیگم همه این مملکت، بخش کوچکی از این مملکت غریو شادی به هوا بده. هر آنچه که در این مملکت باعث شادی مردم بوده بخشش نابود شد. این هم به مثابه، من فکر میکنم خیلی استعاری بخوای بهش نگاه کنی، مثل جنگل‌های هیرکانی کوچک شد، استادیوم آزادی کوچک شد، مثل دریاچه ارومیه آب رفت، مثل باطلاق گاوخونی آب رفت و این هم مثل تمام منابع ما. رحم کنید به این دربی، رحم کنید به اون چه که حداقل تنها چیزی که یک جوون ایرانی داره برای اینکه جلوی جماعت خلیج فارس سرش رو بالا نگه داره، 100,000 نفر حضور توی دربی، یک دربی ریشه داره. بهش رحم کنید. بلیچر ریپورت من یادم که نوشته بود دربی تهران جزو 10 بازی بزرگ درون کشوری جهانه و یه رسانه دیگه یادم نوشته بود جزو بازیایی که توصیه میشه به هوادار سرسخت فوتبال که قبل از اینکه بمیرن حتما برن اونو ببینن.
ما این بودیم، ما انقدر قشنگ بودیم، ما انقدر مهم بودیم. ما بازیمون بازی بود که 8-9 صبح 10 صبح ورزشگاه پر میشد براش. ما بازی نبودیم که 8000 نفر بیاد تو ورزشگاه عراق رو ببینن. ورزشگاه عراق، شهر محترم عراق که در راستای محرومیت‌های همه جانبه کل کشور ما فقط یه دونه هتل استاندارد داره، پرسپولیس، استقلال، تیم داوری، نماینده فدراسیون، همه تو همون یه دونه هتلن. هر جاشو دست میذاری زخمه، هر جاشو دست میذاری درد دله. دربی تهران دربی بود که فوتبالی و غیر فوتبالی رسول تو شاد بودن. یه جشنی بود دیگه، یه مراسمی بود در طول یک هفته برگزار میشد. اوج این مراسم میرسید به 24 ساعت منتهی به بازی. بقال و چقال و پرچم فروش و خیلی ها که فوتبالی نبودن. من میدیدم خیلی از این کسایی که ساندویچ تخم مرغ تو استادیوم آزادی میدادن فوتبالی نبودن. اون کسایی که شب قبل پیکنیک روشن میکردن، سوسیس سرخ میکردن، فوتبالی نبودن. اون کسایی که حتی میومدن پتو مسافرتی میفروختن اطراف ورزشگاه، چادر کرایه میدادن، اینا فوتبالی نبودن. ولی همه رو شاد میکرد و نونی بود، رزقی بود که این بازی به برکت این بازی به سفره خیلی‌ها میرسید. سفره مادی و معنویش باز بود دربی. یعنی همونقدر که همه رو خوشحال میکرد، سرگرم میکرد، قلبو شروع میکرد به تپیدن، به قول تو خیلی هم صاحبان مشاغل خانواده ها رو نون میدادن، مثلا حساب میکردن. حالا نه فقط بازی پرسپولیس استقلال با هم بازیشون، مراقبا هم همینجوری بود. بالاخره فرق داره برای بازی که 4000 نفر میره تو قلعه حسن خان میبینه، خیلی فرق داره بازی که 50000 نفر رفت آزادی میدید. اینا قشنگ برنامه‌ریزی میکردن. من اونجا بزرگ شدم، دیدم پرچم میفروختن، صورت رنگ میکردن، ساندویچ و تخمه میفروختن، مینیبوسیه که این آدما رو میآورد برمیگردوند. همه زندگیشون سوار این بود، همه چیزو با هم نابود کردن، همه چی با هم کوچیک شد. و غیر از اینا و از بحث مادیش که بگذاریم، تو بحث معنوی هم هنوز برای خیلی از مردم، شما خب به عنوان پرسپولیس اگه یاد دربی امون زاهد بیفتی 2 ساعت نشه‌ای، همین الان یادش چی بیفته، مثلا وسط همه این آلودگی‌ها و درگیری‌ها و فقر و بدهکاری و اینا مشکل، یهو مثلا می‌بینی نیم ساعت رفتی برای خودت. استقلالی باشی یادم مثلا گل پیروز قربانی بیفتی، اون دربی که 3-2 شد، همین حال بهت دست میده. و این قشنگه دیگه. دربی برای ما یادآور ایناست. چه کردن؟ تا جایی که میتونستن تخفیف و تغییرش کردن. جمله‌مو ناامید کننده و مایوسانه نمیبندم. من مطمئنم که همه چی به روزهای خوبش برمیگرده. مطمئنم که همه چی دوباره درست میشه. اینو بارها نوشتم، بازم میگم این سرزمین با همه زخماش دستش میزنه رو زانوش بلند میشه. روسیاهی میمونه برای دشمناش، روسیاهی میمونه برای اون کسایی که وقتی رو زمین بود سنگش دادن. هر آنچه که از کمکاری این سالها در مورد این دوتا باشگاه بگیم کمه. متاسفانه مسئولین بی ربطی که وارد ورزش شدن، مخصوصا من خواستن راجع به فوتبال صحبت میکنم، مسئولین بی ربط و نامربوطی که وارد فوتبال شدن، فقط از طریق رانت تا اونجایی که تونستن ضربه زدن. یه نگاه تحلیلی هم به بازی داشته باشی و یکم از حساسیت بازی برای پرسپولیس و استقلال بگی تو این جایگاهی که هستن امروز. آره ما خب میدونیم که معمولا شکل کارمون اینجوری نیست که بحث خیلی فنی بکنیم، چون خودمون سزاوارش نمیدونیم. من معتقدم که هر کسی در جایگاهی که هست باید صحبت کنه، ولی خیلی به صورت کلی به عنوان عام، خودمون به عنوان هوادار عام بخوایم بگیم، واقعیت اینه که اگه بازی خوشگل در نیاد در حقمون اچاف شده دیگه. یعنی پرسپولیس و استقلال نقاط قوتشون تو این بازی من فکر می‌کنم عناصر رو تهاجمیشون باشه دیگه. این چیز بدیهیه. بالاخره استقلال بهترین بازیکناش امسال فاز جلوی زمینش بوده، یاسر حسینی به طور مشخص. حالا منیر که به این بازی نمیرسه، کوشکی بازیکن بسیار با استعداد و تکنیکیه. من فکر می‌کنم الان اعضای پرسپولیسیا و معمای بزرگشون اینه که آقا کی جلوی کوشکی وایسته. حالا براجعه که یه ذره در واقع چیز بوده، هنوز 6 نبوده و توقعاتو برآورده نکرد. سرجوری هم که دائما مصدوم بوده و حالا سعید سرخیزان کمتر توقعاتو برآورده نکرده، ولی به هر حال این ور زمین جلو خوبه، اون ور زمین هم تو پرسپولیس دقیقاً همین شرایط وجود داره. اورونوف نسخه اسمار مخصوصا سر حال این تاثیر مربی رو نگاه کن دیگه. وحید هاشمیان این بچه رو پژمرده کرده بود، نابود کرده بود. وقتی چون بهش اعتقاد نداره، بهش میگفته دریبل نزن ظاهرا، اینه میمونه که آره این به نویسنده بگی ننویس،
فقط بنویس امروز چندمه مثلا. چشمه جوشان خلاقیت شد داره خوش میکنه. اورانوف انقدر سر حال شد که من یادم روزی که تعطیل بود تمرین پرسپولیس هم رفت تمرین کرد و تیم ملی هم بازی خوبی کرد جلو مصر که من فکر می‌کنم همه دیدن دیگه اون نمایشش. الان هم سر حال، اگر بیفاما برسه بیفاما مهره مهمی. محمد عمری از معدود استعدادهای جوانی که تو این سالا تو پرسپولیس درخشیده، حتی علیپور هم تو نسخه خوبشه. خودش نامردی نکنید دیگه، گل بزنید دیگه. بعد میدونی آخه تقارن اینا با نقطه ضعفشون هم جالبه، یعنی قشنگ منطبق میشن رو نقطه ضعف هم که ساختار دفاعیاشونه. پرسپولیس کماکان داره کورنر میخوره، ضربه ایستگاهی ما مشکل پارسالش حل نشده و کنعانی و بونسپور یلجی به نظرم تو دوران تو بهترین فرمشون نیستن. استقلال هم ساختار دفاعیش به همین اندازه آسیب پذیره و من فکر می‌کنم که مجبور شد ساپینتو این اواخر یه ذره بره عقب، کلا دافع دفاعی کرد تیم رو و الان اگه ببینی استقلال اون جذابیت بازی ابتدای فصلش نداره، یه ذره مجبور شده برای اینکه این خط دفاعی رو ترمیم کنه بره عقب. حالا که صحبت داربیه، یه ادعای جالبی هم همین چند روز پیش نیکبخت واحدی بازیکن پیشین هر دو تیم مطرح کرد. کلا رسول این روزا مد شده پیشکسوت‌های پرسپولیس و استقلال که از بورس خارج شدن و دیگه چیزی با ارزش خبری ندارن یه جمله‌ای رو میگن، مثلا میگن فلان بازی رو فلانی به ما زنگ زد نبرید، گل نزنید، ببازید. و این سوالو تو ذهن من مخاطب پیش میاره که تو داری تمام دستاوردهای خودت هم زیر سوال میبری. یعنی من از کجا بدونم که حتی دستاوردهای تو دستوری نبوده؟ آره به طور مشخص دو تا افشاگری داشتیم این اواخر که جفتش از نظر من زیر سوال بود. آقای نیکبخت واحدی گفت دربی 9 نفره سال 78 از ما بین دو نیمه خواسته شد که پرسپولیس رو نبریم. بهروز رهبری‌فر هم گفت بازی ایران بحرین اون مقدماتی جام جهانی 2002 به ما گفتن که به بحرین ببازید. جفتش به نظرم زیر سواله. من اونجا نبودم، نه رخکن تیم ملی بودم نه رخکن استقلال بودم، نمیدونم. ولی خب یه مقدار وقت آدم منطقش رجوع میکنه میبینه که روایت نیکبخت که باگ خیلی زیاد داشت، اصلا عجیب غریب بود، هالیوودی بود. مثلا حتی رئیس فدراسیون و حتی سرمربی تیم خودشون اشتباه گفت منصور خان پوریدری و داریوش مصطفی اومدن تو رخکن این حرفو زدن، در حالی که منصور خان موقع سرمربی تیم ملی بود اگه اشتباه نکنم، سرمربی استقلال سوکومورخوف بود، رئیس فدراسیون هم صفای فرانی بود، استقلال مصطفی نبود. یعنی از اساس کذبه که بعد شما نگاه میکنی میبینی که نیمه دوم استقلال اتفاقا فشارش آورد تو اون بازی و موفق نشد گل بزنه و نوشته بودم من اینم که آقا دو ماه 3 ماه قبل از اون بازی 20 تیر 78 اینا تو فینال جام حذفی برگزار میشه که 2 روز بعد از اون ضایعه دلخراش و اسفوار 18 تیر کوی دانشگاه. خب اون موقع شرایط کشور خیلی ملتهب‌تر بود، اگر بنا بود که ملاحظه کاری صورت بگیره مثلا اون بازی رو عقب مینداختن، میگفتن آقا اصلا برگزار نمیکنیم. اون بازی رو برگزار کردن، طبیعتا فینال بود، برنده هم باید میداشت پرسپولیس بود، اتفاقی هم نیفتاد. اگر شما هم می‌بردین هیچ اتفاقی نمیافتاد. ای کاشکی بپذیرید که آقا ما یه بازی بود نتونستیم گل بزنیم، پرسپولیس 9 نفره دفاع کرد، از جون و دل دفاع کرد، ما نتونستیم گل بزنیم. وقتی که تو میگی به ما گفتن نبرید ما نبردیم، اولین چیزی که من بهش شک می‌کنم غیرت و تعهد و تعصب خودته، برای اینکه اونا به تو گفتن نبر. تو در قبال مردم مسئول بودی، تو باید میگفتی آقا این هوادار منه، این ناموس منه، این اونجا نشسته به عشق من اومده، میلیون نفر نشسته، من همه زورمو میزنم، چرا باید خوشایند تو عمل کنم؟ این روایت نیکبخت بود که باک خیلی داشت. روایت بهروز رهبری‌فر هم به همین شکل بود که میگفت آقا سال 2002 اینا تو بازی معروف 3-1 که یک شنبه سیاه منام اتفاق افتاد و ما نرفتیم جام جهانی، به ما گفتن نبرید. من تا الان فقط مثلا همین یه دونه رو شنیدم، نمیدونم شاید بازم گفتن من نشنیدم. اینم باگ زیاد داره. ببین خب حاکمیت در واقع آذر 76 4 سال قبل از اون بازی طعم خوش شادی مردم رو چشیده بود، نشسته بود جام جهانی، دیده بود که هیچ اتفاقی هم نمیفته، اتفاقا خوشش هم اومده بود، رفت بود مربی تیم سوم جام جهانی رو آورده بود برای ایران. یعنی رفتن بلاژویچ رو آوردن از تیم ملی کرواسی، گفتن حالا تو 2000 مقدماتی 2002 بشین رو نیمکت ما. نمیتونن تیم مربی سوم جهانی بیارن بعد درست وقتی همه چی داره نتیجه میده تیم میره بالا بگن آقا اینجا رو باید ببازی دیگه. خیلی کار احمقانه ایه و نمیدونم این روایت از کجا اومده. دیدم آقای چلنگرم
رد کرده بود و بعدش هم تلاش تیم ملی برای اینکه بره جام جهانی ادامه پیدا کرد. ما امارات رو رفت و برگشت بردیم اگر اشتباه نکنم تو پلی آف اول، تو پلی آف قاره‌ای هم رفتیم با ایرلند که 2 بازی بسیار نزدیک با اینا داشتیم. علی کریمی یکی دو تا موقعیت خیلی خوب از دست داد، تک به تک البته شیگیبن خیلی خوب گرفت خداییش. و تو بازی برگشتم که یحیی گل محمدی گلش کافی نبود. یعنی میخوام بگم همه تلاش‌ها صورت اگه تو می‌خواستی اینجوری بشه که خیلی ساده تر از این باید اوت می‌شد. یه نکته‌ای هم تو گفتی که آقا چرا باید توی تیمی که 22 تا بازیکن داره نمیدونم این روایت‌های این شکلی من همیشه به این مشکوکم که آقا گفتن نبرید، من این بخششو نمیفهمم. آقا تو به کشتیگیر میتونی بگی بباز، مثلا میخوام با فلان کشور روبرو نشم میگن اینجا بباز، اوکی یه نفر دیگه میریم ببازه. مثلا تو به یه تیم این که بگی ببازید یه ذره سخته. 20 تا بازیکن داره، 10 تا مربی و سرمربی و کادر فنی، ماساژور داره، مترجم داره، بالاخره یه جا درج میکنه میره بیرون. یعنی من نمیگم که در فوتبال متبانی اینا نبوده، حتما بوده، ولی این شکلی که آقا دستور دادن نبریم این یه ذره براش در آوردن اینجوری شد. این از این نظر برای من چیزه. ولی نکته بدش میدونی مسعود چیه؟ بالا بدنامه، اینقدر بالا بدنامه که همه چی بهش میچسبه. اصلا این حرفا خودمون میدونیم که حرفای چرندی. یعنی الان یه نفر میتونه بیاد بگه آقا گل مسی به ایران هم توانی بود، دقیقه 90 زد اون گوشه مثلا حقیقی کش داد نرسید. اون انقدر در واقع دوستای عزیزمون اون بالا همه چیزو دستکاری کردن و خلاصه بهشون میچسبه، اینا سوء استفاده میکنن میگم. ولی من فکر میکنم بذاره خودمون اگه منطقی معتدل و عاقلانه نگاه بکنیم به قضیه، خیلی از این ادعایی که مطرح میشه جنبه بازارگرمی و سر صدا کردن و هیاهوسازی و مطرح کردن خودشون داره توسط آدمایی که فراموش شدن. یه ساید مثبت داره، یه ساید منفی داره. ساید مثبتش اینه که خوشبختانه از بازیکن‌های با عقبه و محبوب همچنان چنین مسابقه‌ای نمی‌بینیم و بدبختانه ساید منفیش اینه که آقا برای وایرال شدن به چه کاری دست، این خیلی گل به خودیه. یعنی این که من بیام بگم که آقا منی که می اومدم میگفتم من بازیکن با تعصبم، من غیرت فلان، پسر طلایی تهرانم، بهم گفتن بباز یا بهم گفتن گل نزن و نزدم، مثلا 50,000 تا هوادار تو ورزشگاه، چند میلیون هوادار بیرون ورزشگاه، من اصلا اینا رو ندیدم. گفتم حالا که شما میگی به روی چشم چی کار دیگه واسط بکنم؟ 2 تا لایی هم بخورم یا پشتکم میزنم؟ یعنی این خیلی زشته که تو بیای مثلا رسوایی خودتو به رخ بکشی که 4 تا استوری واسط برن. نمیفهمم. حتما ما هم عیب و ایرادایی داریم، حتما مردم ما هم خبط و خطاهایی دارن، مثل مردم همه جای دنیا. ولی خدایش آدمای بدی نیستن. انقدر که اینا فکر میکنن، انقدر که اینا وانمود میکنن، آدمای بدی نیستن. من مطمئنم اگر مشکلات اقتصادی کشور ما حل شه و این نفرت پراکنی سیستماتیک، ترسوندن آدما از هم، سوء تفاهم ایجاد کردن قصدی بین آدما، به جون هم انداختن قومیت‌ها که خیلی از اینا به نظر من سیستماتیک داره انجام میشه، اگر اینا تمام بشه حتی مردم ما از این راحت‌تر و بهتر میتونن با هم زندگی کنن، با هم عشق میتونن بکنن. قطعاً اگه جای امثال زنوزی ها، افراد وطن پرست، حتی من افرادی که خیلی ارق و تعصب ویژه‌ای به تیمشون و شهرشون دارن رو میتونم بپذیرم، ولی افراد تفرقه افکنی، افراد پر از نفاق و کینه‌ای مثل زنوزی رو من نمیتونم بپذیرم تو فوتبالمون. برای بخش پایانی برنامه طبق معمول میخوام یه چیزی بگم که خب خیلی به بحث اصلیمون مربوط نیست. این داستان تحریم قرعه کشی جام جهانی رو داشتیم. خب آمریکا ویزا نداد دیگه، 11 تا فکر کنم اسم داده بودن برای فدراسیون فوتبال که آمریکا خیلیشون ویزا نداد. آی تحریم میکنیم، نمیریم، به ساحت ما بیادبی شد، به شدت برخورد میکنیم، شکایت میکنیم فلان بیسار. 3-4 روز بعد گذشت گفتن نه حالا آقای قلعه‌نویی ممکنه بره، بده که ما نباشیم و اینا. فکر می‌کنم چند ساعت قبل از ضبط برنامه آقای قلعه‌نویی با یکی از اعضای فدراسیون فوتبال تشریف بردن و ماجرای تحریم از بین رفت. ببین این داستان، این کلیشه همیشگی این کشور ما تو این چند ده سال گذشته بوده، شعار و داد و بیداد و نمیدونم کارهای این شکلی کردن و بعد خب دیگه پذیرفتن واقعیت. آقا شما که نمیتونی تحریم کنی، بالاخره باید بری اونجا بشینی دیگه، باید برید بشینی قرعت در بیاد یا خودت هم تمایل داری بری. اون حرفا چیه؟
اون گندگویی ها چیه؟ من نمیرم اینجوری میکنیم اونجوری، یا همه یا هیچ کس، نمیدونم فلان بیسار. تاش رفتی تو همه مدیوم و تو همه ارسام و این حرفای درشت زدن غیر واقعی. مثلا کاری با آمریکا ندارم، کار درستی کرد غلط کرد اصلا کاری ندارم، در این مقال نمیگنجه، ولی میخوام بگم آقا این واقعیت پیش روی شما تو واقعیت زندگی کنی. حالا اینجا که هزینه خاصی داده نشد، 2-3 روز حرف درشت زدن و در نهایت مجبور شدن حرف خودشون رو از بین ببرن، لگدمال کنن برن. ولی خیلی جای دیگه این شعارگرایی آسیبای بسیار جدی منافع ملی کشور ما زده. من واقعاً به امید اون روز زندم که این کشور شعار انقدر نداشته باشه و تو واقعیت زندگی کنه انشالله. بعد در هر صورت یه چند روزی روغن ریخته رو نظر امامزاده کردن، ویزا نمیدادن. خیلی متاسف شدم واسه کسایی که این وسط مثل خیلی از گزارشگرا، اسم نمیارم، دلیل این که اسم نمیارم دلیل خاصی نیست، فقط نمیخوام بهشون بپردازیم، گزارشگرای فوتبال که چه کار میکردن واسه آقای قلعه‌نویی که بلکن اون کنارا یه جایی هم یه صندلی هم داشته باشن و در نهایت اینکه صدا و سیما، من آخرین خبر شنیدم که گفته من مراسم افتتاحیه رو، مراسم در واقع قرعه کشی رو پخش نمی‌کنم. به من فوتبالی سیاست هیچ ارتباطی نداره دوستان، من دوست دارم افتتاحیه رو ببینم. من هم از اون طرف حضور آقای ترامپ و این همه سیاست زدگی در فوتبال رو نمیفهمم، هم از این طرف نمیفهمم. در هر صورت فکر میکنم و امیدوارم که به یه جایی برسیم که فوتبالیایی مثل خودمون، جامعه فوتبالشون رو ببینن، لذت ببرن. اوکی، به امید یه دربی جذاب. شب و روزگار خوش. خدا نگهدارتون باشه.